همینه. شبیه دختر خیابونیا شدم. دفنه جان، مگه شرکت تکنولوژی آراز تو کوه و دشتی؟ نه، تو خیابونه. خب پس مشکل چیه؟ اما من نمیتونم نفس بکشم، دارم میترکم. چجوری اینا رو میپوشی؟ عزیزم انگار فراموش کردی من قبل از زایمان از تو هم لاغرتر بودم. نه، نمیشه. من اینو در میارم چون نمیتونم نفس بکشم. خیلی تنگه دلش. نکن عزیزم، قربونت برم. ای بابا، ببین خوشگل دیده شدن که راحت نیست. مگه خودت نگفتی که حتی منشی شرکت آرازم مثل مانکنا بودن؟ گفتی تو انتخاب شانسی نداری اصلا. تو نگفتی؟ آره گفتم. این چیزا به این آسونی به دست نمیاد. کی گفته من نمیتونم نفس بکشم؟ چرا دارم میترکم؟ عجب آدمی هستی لیلا. آره گفتم بهت که همینه. آره، از پسش بر